سلام، من علیم. خیلی خوش اومدید به کانال من. امروز اینجاییم با خلاصه کتاب 7 عادت مردمان موثر. پس برو بریم. کتاب 7 عادت مردمان موثر یکی از پرفروش‌ترین کتاب‌های حوزه خودسازی نوشته آقای استفان کاوی. آقای استفان کاوی نویسنده این کتاب خودشون تحصیل کرده دانشگاه هاروارد بودن و مؤسسه شرکتی هم به نام کانون رهبری کاوی. کار شرکتشون هم اینه که میاد به شرکت‌های دیگه در حوزه رهبری و مدیریت مشاوره میده. خود این کتابشون هم یه جورایی در همین راستاست. حالا عکسای کاوی هم اینجا گذاشتم براتون. البته خود ایشون سال 2012 فوت کردن که روحشون شاد. یه تحچه‌ای هم از آنتونی هاپکینز دارن. حالا بریم سراغ خود کتاب. کتاب یه مقدمه مفصلی داره، حدود 50-60 صفحه‌اش. قبل از اینکه وارد خود عادت‌ها بشه یه مقدمه رو مطرح میکنه. اول از همه آقای کاوی میگن که این 7 عادت یه سری ثمراتی داره. وقتی شما این 7 عادت رو به کار ببرید یه سری ثمراتی داره که 2 تا ثمره مهمش همین اول کتاب میگه. اولین ثمره‌اش اینه که باعث ایجاد اعتماد به نفس و احترام به خود میشه. دومین ثمره‌اش هم اینه که میتونید با استفاده از این 7 عادت روابطتون با دیگران رو بهبود ببخشید. و میگه که این 2 تا ثمره با هم در واقع ارتباط متقابل دارن. یعنی هر کس احترام به خودش بیشتر میذاره روابط بهتری هم میتونه ایجاد کنه و برعکس. حالا بریم ببینیم که تو مقدمه چی میگه این کتاب. در ادامه آقای کاوی میان عادت رو برای ما تعریف میکنن که در اینجا 2 تا تعریف ارائه میدن ایشون. تعریف اول از عادت اینه که میگه عادت اصلی درونی شده است. یعنی میگه عادت میتونه یه کار باشه، یه فکر باشه، ولی لازمش اینه که توی ما نهادینه شده باشه، یعنی درونی یا به اصطلاح جزوی از ما شده باشه. تعریف دومی که از عادت میدن ایشون حالا تصویرش رو اینجا براتون میذارم. میان 3 تا گردالو میکشن، اسم یکشو میذارن مهارت، اسم یکشو میذارن علم و اسم اون یکی دایره رو میذارن اشتیاق. و میگه عادت نقطه تلاقی این 3 دایره است. یعنی عادت جاییه که اشتیاق، مهارت و علم به هم میرسن. حالا تعریف جالبی از عادت. تعریف یه مقداری نامتعارفی هم هستش. در ادامه ایشون میان و میگن این 7 عادتی که میخوام بهتون معرفی کنم یه سری ویژگی ها داره که الان براتون میخونم. اولین ویژگیش اینه که اساسی و بنیادیه. یعنی به ویژگی های بنیادی ما برمیگرده. یعنی عادت اینجوری نیست که مثلا شما بریم اسفاد بزنی، نه، یه چیزیه که خیلی بنیادیه توی ما. دومین ویژگیش اینه که همه انسان‌های موثر این 7 عادت رو دارن. یعنی ایشون ادعا میکنه که همه آدم‌های موثر این عادت رو دارن و به کار میگیرن توی روزمرگیشون. و ویژگی سومیش هم اینه که باعث شکوفایی قدرت درونی انسان میشه. حالا اینکه دیگه خیلی حرفه. حالا اینکه چیه رو میگه بعدش هم میگه که این 7 عادت یه شبه توی ما به وجود نمیان و تغییرات و ایجاد این عادت‌ها لازمش تکرار و تمرین و یک پروسه حالا نسبتاً غیر کوتاهه. یه جمله خیلی محکمی هم میگم بعدش که میگه حالا در نقض این که در واقع تغییرها یه شبه به وجود نمیان. یه جمله خیلی محکمی میگه که راه حل‌های فوری را هرگز باور نکنید. دلیلش هم اینه که چون با ذات و طبیعت انسان مخالفه. حالا اینکه این تغییر در طول زمان به وجود میاد، چجوری باید این تغییر و این عادت‌ها رو ایجاد کنیم؟ ایشون 3 تا مرحله پیشنهاد میده. مرحله اول آموختن این در واقع عادت هاست. یعنی میگه که اول شما بیا بخونیم کتاب منو، عادت‌ها رو یاد بگیریم، پادکست رو ببین. مرحله دوم میگه که خودت یاد گرفتی برو به بقیه یاد بده. برو به رفیقت، بابات، مامانت، هر کی، شاگردت، هر کسی. برو اینا که یاد گرفتی و یاد بده بهشون. چون میگه که شما وقتی یه چیزی یاد میگیرید وقتی توتون تثبیت میشه که اونو به بقیه یادش بدید. خیلی هم تاکید میکنه روی مرحله. مرحله سوم به کار بستن اون عادت تو زندگی روزمره‌مونه. که الان اینو دیگه خیلی مرحله مهم‌تریه دیگه. بعدش هم میگه که این 7 عادتی که میخوام بهتون معرفی کنم توی هر زمینه‌ای کاربرد داره. یعنی میخواد تو خانواده باشه، روابطتون باشه، کارتون باشه، اصلا اینا فرقی نمیکنه، تو همش کاربرد داره.
حالا این 7 عادتش چی هستن که انقدر ازش اینقدر پوزشون رو داره میده به اصطلاح؟ چی هستن؟ حالا میرسیم به اونم. بعدش ایشون میاد یه 2 تا مفهوم دیگر رو معرفی میکنه به نام پی و پی سی که مخفف پروداکشن و پروداکشن کیپابیلیتیه که حدود 30-40 صفحه در مورد اینا صحبت میکنه. خیلی مفصل در مورد این صحبت میکنه که من خلاصه ای از اینا بهتون میگم چون لازمه برای عادتش. اول از همه معنی پی یا پروداکشن. پی به معنی تولیده یا نتیجه کاری که انجام میدید. پی سی به معنای قابلیت تولیده. یعنی چی؟ قابلیت تولید چیه؟ یعنی قابلیت و پتانسیل افراد و اشیا برای رسیدن به نتیجه. اینو دیگه از رو خوندم، خدایی طولانی بوده که. مثالی هم که میزنه مثال جالبیه. میگه حالا برای اینکه فرق پی و پی سی رو بفهمید یه مثال عملی. فرض کنید که از یکی میخواید یه کاری رو انجام بده. خب مثلا شما یه مدیری هستید، از کارمندتون میخواید یه کار رو انجام بده. خب شما اون کار رو خیلی بهتر بلدید. اگه خودتون اون کار رو انجام بدید این باعث میشه که پی یا تولید انجام بشه. ولی چی؟ ولی پی سی یا قابلیت تولید رو توی اون کارمندتون از بین میبره. پس چی؟ پس شما باید به اون کارمند اعتماد کنید. درسته شاید مقداری زمان بر باشه، ولی چی؟ ولی شما روی اون قابلیت تولید اون آدم سرمایه گذاری کردید. همین مثال رو توی در واقع تربیت فرزند هم میزنه. اینکه شما میتونید اتاقش تمیز کنید، به پی میرسه، ولی اون پی سیه یا پروداکشن کیپابیلیتی قابلیت تولید توی اون فرد بهبود یا ارتقا پیدا نمیکنه. و خیلی هم تاکید میکنه روی، میگم خیلی حدود 30 صفحه در مورد این صحبت میکنه که حالا اگر دوست داشتید من توی یه ویدیوی دیگه اینو توضیح میدم بهتون، قشنگ بازش میکنم اینو، این که دقیقاً چیه. همچنین میگه که مهمترین دارایی ما قابلیت تولید ما. این اگه این قابلیت تولید از ما بگیرید مهمترین داراییمون رو ما از دست میدیم. و این 7 عادتی هم که معرفی میکنن کاملا مستقیم در ارتباط با این قابلیت تولید ما. مقدمه بسته دیگه، تا اینجا مقدمه ها رو میگه. خیلی مقدمه میگه. میگم من یه بخش اصلا نگفتم بهتون، اگه دوست داشتید توی ویدیوی جدا میگم چون خیلی جذاب این مقدمه هایی هم که میگه. حالا بریم سراغ 7 عادتی که میگه. برو بریم. عادت شماره 1، عامل باشید. به همین سادگی. حالا این عامل بودن یعنی چی؟ خب آقای کاوی برای توضیح عامل بودن میاد اول از همه یه دسته آدما رو به نام انسان‌های واکنشی به ما معرفی میکنه. یه سری ویژگی هاشون رو میگه. که جالبه همه ما آدما یه طیفی از این ویژگی ها رو داریم. اینجوری نیست که انسان‌های واکنشی یه دسته آدم باشن اون گوشه ما نیستیم آقا خداحافظ. نه، همه ما یه طیفی از این ویژگی ها رو داریم. این ویژگی ها چیه؟ مهمترین این ویژگی ها رو میگه که انسان‌های واکنشی همیشه برای اتفاقاتی که براشون میفته اوضاع و شرایط رو ملامت میکنن، اوضاع و شرایط رو مقصر میدونن. ذیل همین مورد ملامت اوضاع میاد آقای کاوی 3 نوع جبرگرایی به معرفی میکنه. نوع اول جبرگرایی ژنتیکی که آقا چی میگه؟ میگه انسان واکنشی تو این نوع جبرگرایی میاد میگه که خب ما بابام اینجوری بودن، یه دی ان ای داشتن به من منتقل شده، پس منم اون اخلاقا رو دارم، پس این اتفاقا برای اونه و نمیشه تغییرش داد دیگه، تو ژنتیک من هست دیگه آقا، همینه که هست. جبرگرایی دوم جبرگرایی روانیه. تو این نوع جبرگرایی آدما در واقع رفتارهاشون رو حاصل تربیتشون میدونن و میگن که من بچگی اینجوری تربیت شدم دیگه، همینه که هست. بس این در نهایت به همینه که هست میرسه همیشه. جبرگرایی سوم هم جبرگرایی محیطی بهش میگه که میشه شامل در واقع وضعیت اقتصادی، روابطی که داره، آشناها، شرایط کشور و میگه که همیشه اینا رو مقصر میدونن. نتیجه همه این جبرگرایی هم اینه که در واقع انسان قدرت انتخاب درست و واکنش مناسب رو از دست میده. یه سری ویژگی‌های دیگه هم برای انسان‌های واکنشی بیان میکنه که حالا خلاصه بهتون میگم. یکی دیگه از ویژگی‌هاشون فرار از مسئولیت. اینا میگن که کلاً زیر بار مسئولیت نمیرن گویا انسان‌های واکنشی. به همونطور هم که گفتم انسان واکنشی نداریم. این یه ویژگیه که هممون یه طیفی ازش رو داریم.
گفتم یه ویژگیش فرار از مسئولیته. ویژگی دیگه‌ش هم خود را قربانی دانستن، یعنی همیشه خودش رو قربانی شرایط و محیطش میدونن که اینم باز در ادامه همون جبرگرایی است. و ویژگی دیگه‌ش هم همواره در حال ملامت دیگران و شرایط. همش هم گفتم. در ادامه آیکاوی میاد انسان‌های عامل رو معرفی میکنه. انسان‌های عامل در واقع دقیقاً برعکس انسان‌های شرطی میشن. یعنی انسانی که مسئولیت خود را به عهده میگیره، اوضاع رو ملامت نمیکنه و اتفاقات رو حاصل تصمیمای خودش میدونه. یعنی میگه که فلان اتفاقی افتاد، این حاصل تصمیم من در گذشته بود و اتفاقات آینده هم حاصل تصمیم خودمه. پس دستم بازه تو انتخاب آینده، انتخاب کاری که میخوام انجام بدم و در واقع عامله به اصطلاح. یه حالت نمودارطوری هم میکشه، میگه که محرک میاد، انسان شرطی با آمدن محرک سریع واکنش نشون میده. انسان عامل محرک میاد، این آدم یه انتخاب آگاهانه، یه آزادی انتخاب آزادانه و آگاهانه انجام میده، مبتنی بر اصول و ارزش‌هایی که داره و سپس واکنش نشون میده. یعنی این وسط بین انسان‌های شرطی و انسان‌های عامل یه مرحله وجود داره و اونم مرحله انتخاب آگاهانه است، انتخاب واکنشه. حالا چجوری آدم میتونه عامل باشه؟ یعنی آقا اوکی، انسان عامل اینجوریه، انسان شرطی اونجوریه. اوکی آقای کاوی، دم شما گرم، ما اینو میدونستیم. حالا من انسان شرطی چجوری بشم انسان عامل؟ اینجا آقای کاوی یه راه حلی پیشنهاد میدن که حالا بهتون میگم، حالا اینکه چقدر موثره رو نمیدونم، چیزی که تو کتاب اومده من میگم به شما. آقای کاوی میاد دایره میکشه برای ما که حالا عکس دایره رو میذارم اینجا دیگه ببینید. یه دایره میکشه برای ما و میگه که داخل این دایره نگرانی‌های ماه، بیرونش دایره عدم نگرانی‌های ماه. داخل دایره هر چی هست باعث نگرانی ما میشه. میتونه مثلا مشغله کاری باشه، درآمد باشه، بیمه باشه، جنگ اتمی باشه، فرقی نمیکنه. در ادامه آیکاوی میاد میگه داخل این دایره رو، نگرانیاتونو خودشو باز به 2 دسته تقسیم کنید. یه دسته دایره نفوذ، یه دسته دایره صرفا نگرانی‌ها. دایره نفوذ میشه اون نگرانی هایی که شما توش عامل هستید، یعنی میتونید با انتخاباتون، با در واقع واکنش هاتون اون نگرانی ها رو رفع کنید. بیرون دایره نفوذ میشه اون نگرانی هایی که صرفا نگرانشید، که میتونه چی بشه؟ میتونه مثلا همین شرایط اقتصادی کشور باشه، جنگ باشه. این شما صرفا نگرانشید، هیچ عاملیتی نسبت بهش ندارید که اصلا نگرانش بشید، یعنی صرفا الکی شما رو، مغزتون رو نگران میکنه. در ادامه میگه که افراد واکنشی حلقه نگرانیاشون خیلی بزرگتر از حلقه نفوذشونه، یعنی خیلی بیشتر به اون چیزایی فکر میکنن که روش نفوذ ندارن اما نگرانشن. برعکس انسان عامل حلقه نفوذش خیلی بزرگتره، یعنی بیشتر این فضا رو حلقه نفوذ گرفته. یعنی اون فکرشون روی چیزیه که میتونن تغییرش بدن، نه روی اون چیزی که روش کنترلی ندارن. آیکاوی میگه که شما این دایره رو برای خودتون بکشید. این دایره رو بکشید، نگرانیاتون رو بنویسید توش، دایره نفوذتون رو بکشید، اون چیزایی فکر کنید ببینید تو زندگیتون چی و روش نفوذ دارید، اون تو بنویسید و دارید فکر میکنید آگاهانه به اون فکر کنید، نه به اون چیزی که شما روش نفوذ ندارید. و اینم بگم جنس راهکارهای این کتاب همشون همینطوریه، یعنی شما برای هر عادت باید بشینید فکر کنید، یه چیزایی رو بنویسید، یه چیزایی فکر کنید، عمل کنید. جنس راهکاراش اینجوریه، اینجوری نیست که معجزه کنه. خودش هم میگه این عادت‌ها در طول زمان با نوشتن، با فکر کردن به وجود میان، نه یک شبه. این راهکاریه که برای عامل بودن حالا پیشنهاد میده ایشون. عادت دوم که نمیخوام سرتون رو خیلی درد بیارم، به نظرم برای پارت اول ویدیو کافیه. لایک، کامنت، اگه دوست داشتید سابسکرایب کنید که پارت دوشم
بذارم ببینید. همین دیگه. دمتون گرم. خداحافظ.